اگر این لمس در عمیق‌ترین ماهیت هویت ساز ایرانی به وجود بیاد که هیچ پدیده و ماهیت حقیقی به نام صلح نمیتونه در حیطه انسانیت وجود داشته باشه، اگر ایرانی در تک تک سلولهای وجودی حیاتش مثل یک صاعقه‌ای که به بدن میخوره، مثل یک شعله آتشی که همه وجود زنده رو در بر میگیره، این حقیقت تمام وجودش رو بگیره که اساساً و ماهیتاً حقیقتی به نام صلح وجود نداره، اون موقع هیچ وقت و هرگز ایرانی در ایرانی بودنش نمیتونه شکست بخوره و مغلوب بشه. تاریخ کاملا این رو به طور مشهود به همه ما نشون میده که صلح جز یک توهم خودفریبانه و یک سراب خودباورانه هیچ چیز دیگه ای نیست. به عبارت دیگر در حیطه تفکرات انسانی در کل و در اینجا در همه اون باورهایی که هویت ایرانی رو باید بسازه و ساخته و تاریخ عملاً نشون داده، جنگ نه در مقابل صلح بلکه جنگ به عنوان تنها اصالت وجودی بقا، تنها حقیقتیه که میتونه وجود داشته باشه. وقتی ما صحبت از جنگ میکنیم این نیست که در مقابلش یه صلحی وجود داره که باید در این هدف و در این تلاش باشیم که به اون صلح برسیم. اون صلح که میخواهیم بهش برسیم یک سرابه، یک خودفریبیه که عملا نمیذاره ما در زنده بودن در اون اصالت وجودی جنگ که هیچ ربطی به صلح نداره و اصل بقا بر اون استوار هست بتونیم قدرت بقا داشته باشیم، بتونیم قدرت مبارزه و قدرت به قول معروف رقابت و مقاومت لازمه رو داشته باشیم. پس ما نباید به جنگ به عنوان پدیده‌ای در مقابل صلح نگاه کنیم، بلکه جنگ اصل زندگی هستش، اصل زنده بودن هستش، اصل تنها واقعیتی است که در حیطه فکر میتونه خودش رو به تبلور لازمه در ادامه و تداوم همون فکر برسونه. هویت ایرانی یک مجموعه ای از باورهای فکری است که ما نمیتونیم از اون خارج باشیم. اگر ما میخوایم خودمون رو ایرانی بدونیم و ایرانی بشناسیم نمیتونیم از اون حیطه باوری خارج باشیم و اون حیطه باوری اگر به تاریخ نگاه کنیم هیچ چیزی جز اصالت مبارزه بیوقفه در ماهیت وجودی خودش نیست. پس اون چیزی که ما صلح میپنداریم در واقع عدم عمل هستش. اون چیزی که ما تفاهم و مذاکره و به قول معروف اون نمیدونم گفتگوی متقابل مینامیم هیچ چیزی جز یک خودفریبی نیست، هیچ چیزی جز یک سرابی نیست که اصل عمل رو از بین میبره. اون عمل زنده‌ای که در محرکه ها و جوابهای بقای ایرانی وجود داره صلح نیست. ما باید همواره و همیشه در همه لحظه های زنده بودن نه تنها آماده جنگ باشیم بلکه جنگ رو به عنوان اصل بقامون همواره در عمل تجربه کنیم. پس تجربه جنگ
در واقع تحکیم میکنه باورهای هویتی ایرانی رو و باورهای هویتی ایرانی در واقع اون اصالت جنگ رو به وجود میاره تا بتونه خودش رو در بقای هویتی خودش تجربه کنه. پس جنگ یک چیز بدی نیست، یک چیزی نیست که بخوایم محکوم کنیم، یک چیزی نیست که بگیم حالا این بده در مقابلش ما باید صلح کنیم. مذاکره خودش جنگه، گفتگو خودش جنگه. چیزی به نام گفتگوی متقابل و برابر وجود نداره، چیزی به نام مذاکره متقابل و برابر وجود نداره. یا شما مغلوب میشی یا غلبه میکنی، یا پیروز میشی یا شکست میخوری و شکست شما عینیتی از نابودی شماست. پس جنگ اصالت بقا در عمل هستش. هیچ چیزی متقابل وجود نداره، صلحی وجود نداره. شما به تاریخ نگاه بکن، به حرکت انسان در همه فرهنگ ها و هویت های مختلف نگاه بکن، همه در جنگن. حتی اگر شما خودت به تنهایی با خودت در یک خلوتگاهی در یک گوشه‌ای بخوای به قول معروف در صلح و آرامش زندگی بکنی، شما هرگز اون صلح و آرامش رو نمیتونی تجربه بکنی، نمیتونی ببینی، نمیتونی لمس بکنی، برای اینکه وجود نداره. صلحی وجود نداره، تفاهمی وجود نداره. حتی اون آرامش و اون صلح خود با خود، این که تو بگی من با خودم در صلح هستم، من با خودم در آرامش هستم، محاله. به خاطر اینکه بتونی حتی کوچکترین تصویری در اون صلح و آرامش با خودت به وجود بیاری، باید همواره در جنگ باشی و جنگ اون اصالتی است که تقاضای رسیدن به اون صلح و آرامش رو خواستار میشه و اون تقاضا هیچ چیزی جز رسیدن به سرابی نارسیدنی بیش نیست.